چطور بچه اومدیم با یه ویدیو دیگه تاپ 5 و این ویدیو تاپ 5 یو آی یو ایکس. من یه مقدار توضیح میدم. از همون اولا بگم رتبه بندی خاصی نداره، مهم نیست اونقدر، فانه. من ممکنه چیزی یادم بره اینا، خودم میخوام اذیت نشم. یعنی یکی دو تا ویدیو اولی که داشتم این شکلی رکورد میکردم قشنگ داشت اذیتم میکرد، بخاطر اینکه دیدم وای اینو یادم نره اونو یادم نره. من بچگی چیا دوست داشتم؟ خب حالا بعد مثلا چند سال سرچ میکردم که ببینم اون موقع چیا دوست داشتم، گیمایی که بچگی دوست داشتم میدیدم. ولی الان یه مقدار بعد از اینکه چند بار این کارو کردم راحت‌تر، اوکی‌تره. نمیدونم نیازه بگم یو آی چیه یا نه و گرافیک دیزاین رو تعریف کنم، ولی به صورت خلاصه ویژوال کامیونیکیشن، تصویر چطور با تو صحبت میکنه، اون چیزی که توی تصویر گذاشته شده چه اطلاعاتی رو به تو داره میده، چطور با تو صحبت میکنه و تو رو به چه سمتی هول میده. مشخصا خیلی مهمه که یه چیزی حتما زیبا نباشه، بلکه کارش رو انجام بده و اون چیزی که میخواد رو تو سریع‌ترین و ساده‌ترین حالت ممکن بهت برسونه و تو رو گیج نکنه و الکی پیچیده نباشه. تو ویدیو اشتباه دیزاین بالاش رو بهتون گفتم، اونجا یه کم راجع به یو آی صحبت کردم که همیشه دیو باید تصمیم بگیره چقدر نشون بدم یا چقدر نشون ندم. گیم ها پر از مکانیک ها و چیزهای مختلفن. به یه گیم تو یو آی خودش جای مختلف چقدر اون چیزا رو بهتون نشون بده یا نده میتونه تجربه گیم تو رو کاملا تغییر بده. گیم همونه ها، چقدر چیز داره بهتون نشون میده نشون نمیده، کاملا همه چی رو عوض میکنه. برای مثال میگم تو الدن رینگ هم ما پویز بریک داریم و هر 6 ثانیه‌ای که دمیج نمیدید اون پویز شروع میکنه به ریکاوری کردن. یه چیزی مثل استگر بار سکیرو، ولی نبودن اون چیز تو الدن رینگ چقدر تفاوت ایجاد میکنه نسبت به سکیرو. میدونید اون مکانیک تو جفت بازی هست، ولی یکی از اون بازی‌ها تصمیم گرفته به عنوان یه یو آی خیلی مهم اونو بزرگ اون پایین داشته باشه که چشمت بهش باشه و شاید یه سری حسای به خصوصی برات ایجاد کنه. یه بازی تصمیم گرفته اونو نداشته باشه و یه چیز مخفی باشه. سعی میکنم زیاد سوار روی این که چقدر اون یو آی بهت اطلاعات میده و چقدر کارآمده نشم، چقدر اکسسیبیلیتی و در هم تنیده بودن یو آی و گیم مهم و این حرفا، چقدر ایمرسیو. به خاطر اینکه یو آی بد حس بازی رو از شما میگیره. هر چقدر اون بازی میخواد خوب باشه ایمرسیو شما رو میشکنه. حالا هر چقدر میخواد کلین باشه، یه باکس تمیز باشه، میگه او مای گاد کلین دیزاین، بلش. این چیزای این شکلیه که یو آی چطور تاثیر میذاره رو اپروچ و گیم پلی شما، بازی رو چقدر میتونه جابجا کنه. خیلی بحث است، بمونه بعدا. و خیلی مهمتر از این حرفاست که فکرشو بکنید ها، یا همونقدر که فکر میکنید به نظرم از اونم مهمتره یو آی. و اینا رو گفتم که بگم برخلاف چیزایی که گفتم فاکتورم حتما اون نیست برای این ویدیو. حداقل مثلا میشه گفت یو آی بازی سولز خیلی هم خاصه و خیلی هم خوبه و تقریبا هر اطلاعاتی که نیاز داری بهت میده. حتی آرمورد کور 6 که توی این قضیه فوق العاده است. چیزی نیستش که اون یو آی به من نگه و چقدرم تمیزه، ولی نمیخوام اون شکلی یو آی رو برای ویدیوام استفاده کنم. و اینجا کارآمد بودن شاید فاکتور اصلی این ویدیو نباشه. و چیزی که انقدر قشنگه که ملت کاسپلیش میکنن یا هر گیم جدیدی که میخواد بده تیلر میاد یو آیش رو شاف میکنه. شاید الان مد نظرم مثل چی؟ مثل پرسونا. اندازه کافی داینامیکه، به اندازه کافی تماتیکه، به اندازه کافی به هم ریخته هست، ولی استایلیشه، خیلی تمیزه. و شاید از دور به نظر بیاد میگم خیلی به هم ریخته باشه، ولی انقدر خوبه. کاراکتر میاد از بین یو آی واسه تو میدوه، اصلا که فوق‌العاده است. و این وسط باز دوباره برای تاکید به یه شکل دیگه ای حرفام تکرار کنم، میدونم یک سری بازی یو آی خوبی دارن، اگه بهشون اشاره نمی‌کنم دلیلی برای ایگنور کردنشون نیست. یا من دوست نداشتم یا اون اثر رو تجربه نکردم. و برای این هدفی که این ویدیو چند وقت اخیر دارن سعی می‌کنم تلاش کنم بچسبم به همون و نهایت یکی دو تا آپشن داشته باشم که بگم اوکی تموم نکردم، کامل تجربه نکردم، یا اصلا نرفتم ولی یو آیش به دلم نشسته، مثل همون باکس استارتایی که بازی رو نرفتم ولی باعث شده من درجا جذب شم. خلاصه که آره، پرسونا اگه بگم یکی از استایلیش ترین و خوشگل ترین و کل سریش، نه فقط حتی 5 توی کل صنعت گیم، دارم دروغ میگم، دارم اشتباه میکنم، نمیدونم، خیلی اثر خاصیه. یعنی هر کسی به نظر من حداقل و یه نسخه از پرسونا رو باید تجربه کنه. حالا چه میخواد 4 باشه چه 3 ریمیک باشه، مخصوصا که الان ریمیک داره، 4 هم شاید ریمیکش بیاد، یا 5، مخصوصا 5. من 5 خیلی دوست دارم. از اینجا معلوم نیست ولی من عکس جوکر رو تو زمین این ور زدم، چندین تا هم ازش دارم، چند تا عکس دیگه هم ازش دارم، چند سال نگه داشتم تمیز، بخاطر اینکه خیلی پرسونا رو دوست دارم. این همیشه واسم یه گیم خاص بوده، خیلی سخت بوده برای تهیه. یعنی من فکر کنم تا 2019 که مثلا پلی‌استیشن 4 داشتم به زور من تونستم 20 که مثلا پرسونا پیدا کنم و پیدا هم می‌کردی قیمتش 6 7 برابر بود، بخاطر اینکه گیم خاصیه، بخاطر اینکه هر کسی نمیخره. کال آف دیوتی 120 تومن، 150 تومن، پرسونا 700 تومن، 800 تومن. و خیلی تو دلم موند که من تموم نکردم. و پرسونا از این اثر نبود که بگم یه تایم بایدی مثلا برام داشت. خوشحالم اون موقع نرفتم و مثلا دارک سولز به جاش 20 20 یا 20 21 رفتم.
کاش همون موقع رفته بودم، کاش اون لذتی که من اون موقع میتونستم پرسونا ببرم. البته فکر کنم یه سری جاشم گیر کرده بودم، یعنی یه بار تونستم دستمو به یه نسخه از پرسونا برسونم، یه سری جا مثلا انگلیسیم ضعیف‌تر بود اون موقع یا مجبور بودم اون زمان که من بازی می‌کردم الان اینم تعریف کنم، بیان تو سولز رو که بازی می‌کردم یادمه پلی استیشن یه قابلیتی داره شما میتونید مثلا 15 دقیقه 30 دقیقه 45 دقیقه گیم آخری که مثلا پلی دادید و فوتیج آخری که پلی دادید و مثلا رکورد کنید بشین نگاه کنید. من هر یک ساعت گیمو میمدم بیرون، میرفتم اون ویدیو رو باز میکردم، ساب تایتل به ساب تایتل، دیالوگ به دیالوگ میذارم گوگل ترنسلیت که بازیو بفهمم. بس هم دیالوگ محور بودن. با این حال بازم من بیان تو سولز رو دوست داشتم تا یه حدی، اینش واسم جالبه، ولی مثلا سر پرسونا نمیدونم چرا این کارو نکردم یا چرا بهم نچسبید. حس میکردم واقعا دیگه اذیته، یعنی من فقط هم سر 2-3 تا بازی حرکتو زدم که گوگل ترنسلیت کنم دقیق بفهمم داره چی میشه، که به مرورم حالا انگلیسیم هی بهتر و بهتر شد. ولی آره من پرسونا رو یعنی هر موقع اصلا قلبم یه جوری میشه اینجوریه که میرم، قطعا میرمش. حالا این فصل نرم فصل بعد حتما میرم، یعنی اگه میگم این فصل نرم فصل بعدم نرم واقعا من گیم نخواهم زد. یعنی من میدونم باید من پرسونا 5 بزنم، یعنی بایدیه من. ولی یوهای بعدی که واسه من همچه جذاب بوده دیسانرد بوده. دیسانرد شاید ساده به نظر بیاد ولی افکتیوه و نسخه 2 هم که دیگه به نظرم ته قضیه است، ایمبریس شده اون یوهای نسخه 1 و چقدر خوبه، چقدر تمیزه، چقدر نمیدونم عالیه، واقعا عالیه. یه سری جا زور میزنم و اونقدر شاید چیزی نمیخوام تعریف کنم، همون دلیلیه که توی تاپ 5 باکس آرتا گفتم شاید میخوام یه ویدیو مجزا براش بدم یا شاید نمیخوام اونقدر تکنیکال و به این دلیل به این نظر دیزاین خوبه یا 5 تا مثال دیگه بیارم که اونا رو بزنم بگم آقا فلان گیم خوب، فلان گیم خوب تازه چقدر یوش بده که حالا نشون بدم این خوبه. اینا به اونو بعدن. ولی آره دیسانرد به نظر من خیلی افکتیوه، خیلی تمیزه، یعنی کاملا میاد به اثر، خیلی درسته. اگه یه نفر میخواد گیم اون شکلی در بیاره، یعنی من برام یه گیم اون شکلی بازی کنم قشنگ حس کنم یه دیوی همون شکلی هم سر این ویدیو اینم بگم من 5 تا گزینه‌مو فکر کنم برای این ویدیو یکم سخت بود در بیارم، به خاطر اینکه مثلا ویدیو قبلی 4 تاشو خیلی راحت در می‌آوردم، 3 تاشو خیلی راحت در می‌آوردم، 2 تاشو میگفتم اوکی نگاه می‌کنم بهترین باکس آرت تو طول تاریخ مثلا. نه وای راست میگه این اوکی خب این چقدر راحت در اومد پنجمیش. نه اوکی چه باکس آرت خوشگلیه، من اینو قبلا دوست نداشتم ولی الان چقدر دوستش دارم. اوکی 5 تا باکس آرت در اومد. سر این من نتونستم دقیق 5 تامو جوری در بیارم که همه‌شو بگم به قطع یقین دوست دارم. چقدر مثلا نزدیک به پرسونا، چون من میگم وقتی تو میگی پرسونایی که یو مورد علاقه منه، یهو یا یه یوبی سافت مثلا بذاره یا حالا هر چیزی که بده، من اونو دوم نمیذارم، اینجا رو خالی میذارم، یوبی سافت اینجا میذارم، اینجا ترجیح میدم خالی باشه تا اینکه چون خالیه یوبی سافت بیاد بالا. چی میگم اینو بارها دارم تعریف کردم و این هنسفری هم ول نمیکنه منو. فالاوت یه چیز عجیبیه برای من، نمیگم دوستش دارم، نمیگم حتما چیز خیلی خاص و خفنیه، ولی یه جوریه که نمیشه یه جا ببینم و تشخیص ندم این برای فالاوت. انقدر خوب خودشو تو ذهن من هک کرده و بین خیلی چیزا بلند نشده که این خودش به تنهایی به نظر من جای تشویق داره. حالا شاید بگی نه یوگش صرفا اومده رنگشو سبز کرده، ولی نه یک سری چیزای خاص مخصوص خودش داره که همون 2 تا خطی که مثلا اونجا یه ذره بالاتره و فرق میکنه، من اینو درجا میبینم درجا رنگش عوض کنی من تشخیص میدم این فالاوت. حالا نمیدونم بگم کارشو داره درست انجام میده یا نه، ولی یه فالاوت 4 من بازی کرده بودم مثلا اونو حداقل میتونم بگم باحال بود اگه اشتباه نکنم درست یادم باشه، چون فالاوت 4 رو زیاد باهاش وقت نگذروندم، 30-40 ساعت شاید باهاش وقت گذروندم با اینکه اندینگ ایناشم میگم. تو این ساعتت میاد و توی ساعتت یه سری یو تکرار داره میگیره، یه اتفاقا میفته و اون خیلی به نظرم باحاله. حتی تو لودینگ اسکرین هم فالاوت بود دیگه فکر کنم که یه آبجکت ثابتی بهت میده و تو رو دکمه ها میتونی اون آبجکت رو جابجا کنی، زوم کنی، نگاه کنی. اونم بد نبود ولی خب مثلا اونجا منشن نکردم صرفا چون بد نبود. یوش باز به نظرم چیز سره حداقل جای اشاره داره. یکی از چیزایی که شاید بگید خب این یوهای نداره دیگه، یوش کوال. کامان برو don't say this to me. Dead Space فوق‌العاده است. اصلا من نمیدونم جینیسه. من واقعا حس میکنم اگه من یه بازی بسازم سعی میکنم یه جاهایی از دد اسپیس مثلا الهام بگیرم اگه بتونم. آقا من هلفمو نمیخوام یه دونه هلفون بالا بد نشون بدم، پشت کاراکترم یه زهرماری میذارم که اون هلفو نشون میده. میخوام به تو امو نشون بدم،
همون اصل هم چون حالت هولوگرام طوری داره، یه هولوگرام ریز میاد بالاش، همونجا من بهتون نشون میدم که تیر چند تا داری. اصلا خیلی خوبه این. بعد نمیدونم دد اسپیس، حالا من دد اسپیس ها رو هم بازی نکردم، بدبختی 2 و 3 رو بازی نکردم، 1 ولی مثلا یه تجربه درست حسابی باهاش دارم. اصلا درجا چیزیه که میزنه تو چشت و حتی اصلا این گیم خیلی چیزاییه. اصلا دد اسپیس خیلی دیزاین چویسای جالب و خوبی داره، بخاطر اینکه تو اینطوری که تو 20,000 بار داری به من اشاره میکنی که break their limbs، به صورت شلیک کن، به پاها شلیک کن، ولی جوری این کارو نمیکنه که من حالم ازت به هم بخوره، به خاطر اینکه با اینکه 20,000 بار داری بهم میگی، ولی یه نفری که مرده جسدش افتاده اون بغل با خونش زده که break their limbs. I don't know, like that feel different, that feels good. Dead Space اون چیزیه که من خیلی راحت انتخابش میکنم واسه یو ایکس. و اون گزینه که باز یه مقدار راحت‌تر انتخاب میکنم، مثلا فال اوت هم میام شاید دوست نداشته باشم، ولی یه دلیلی دارم که میگم اوکی با این دلیل انتخابش میکنم. یک سری چیزا اینجا واسه هم میبی بوده، مثلا اینطوری بودم که اوکی اساسینز کرید 2 میبی، به خاطر اینکه اساسین کرید 1 چیزایی داره، بعد 2 میاد همه اونا رو ایمبریس میکنه و روش سوار میشه. یوی خیلی جذابی نیست ولی میاد، یعنی یوی آنیموس بود، چی بود این اسم دستگاه، تو چند تا ویدیو هی دارم میگم یادم میره، یعنی اصلا یادم نمیاد چی بود اسمش. اون خیلی یوی اوکی داره، یوی حالت دی ان ای طوری داره، مثلا تو یه سری بخش بازی انگار میخواد چک کنی میخواد چند درصد رفتی، یه چیزی از دی ان ای داره در میاد زده به تو 56%، یه سری چیزای این شکلیش یادم میاد، مثلا اونو گذاشتم بین میبیا. یکیش اوورواچه، خود اوورواچ هم باز گیم خاصیه، ولی من خیلی این گیمو دوست داشتم، یعنی من واقعا دیوانه‌وار دوستش داشتم. اصلا تیم فورترس 2 فرض کن که از گیم مورد علاقته، هیچ وقت سی اس دوست نداشتی، تیم فورترس دوست داشتی، اوورواچ میاد، چی بهتر از این؟ و یوای اوورواچ بین یوای مینیمال و حالا اون شکلی به نظرم خیلی تمیز و کارآمد و خوشگل خوبه، حتی یعنی یک نفر که به نظرم 2 بار این گیم بازی کرده باشه، اون یوای رو هر چیزی بذاری میگه یوای اوورواچ، یعنی هر جای دیگه من اون یوای رو میبینم میگم یوای اوورواچ. اصلا این اجازه رو به بازی دیگه نمیده که اون یوای استفاده کنه، اون شکلی یوای داشته باشه، نه تمیز و کارآمده، یعنی خیلی حالا میگم کل زورم زدم روی اون کارآمده سوار نشم، روی اون زیبایی استایلیش خوشگل بودن فلان اینا سوار شم، ولی خب میگم واقعا یو این شکلی انگار کمه، یا حداقل بین اون چیزایی که من بازی کردم خب کم بود و خیلی سخت پیدا کردم. یه موقعی بوده یه چیزی مثل گاد آف وار 2 هم مثلا جذاب بوده، بخاطر اینکه تو هلفت مثلا توی اون شمشیرته و مثلا منم همیشه حال می‌کردم این چیزا، مثلا اینطوری بودم که اگه مثلا من هلفم کم شه انگار جون شمشیرم داره کم میشه، یا من برای اینکه دمیج نخورم هلفم کم نشه بعد از شمشیرم استفاده کنم دیگه. یک سری چیزا این شکلی هست که باحال باشه خیلی ریز، ولی یوی محبوب من نیست، یوی نیستش که بگم یوی چقدر یوی خوبیه، شاید درست داره کارشو انجام میده و قطعاً به اولویت در نظر بگیریم خیلی چیزای دیگه مهمترن تا گیم منیوها، یو آی، گیم دیسک آرت که سعی می‌کنم برای اونم یه دیگه درست کنم، باکس آرت، لودینگ اسکرین اینا، ولی واقعاً بذارید بپذیرم که اینا مهمه، نمیتونی ایگنورش کنیم. و بین گیم‌ها داشتم میگشتم، بین گیم‌های اخیری که حالا بازی کردم یه آپشنی که میتونم خیلی راحت باز اضافه کنم بگم نه واقعا این اوکیه، یا یه دیویل میکر 5 به خصوص به نظرم خیلی باحاله، یعنی تو گوشه‌های صفحه حالت شاترینگ داره، یعنی هر لحظه انگار اون صفحه میخواد بشکنه کامل ورجیل بزنه بیرون، و جدا از اون کارآمد باحال، فونتش خوبه، همه چیش خوبه. و حتی اگه اشتباه نکنم بایونتا من درسته رو بازی نکردم، فقط یک بازی کردم که اونم تموم نکردم باز اصلا شما حس نمی‌کنید چیزی که من میگم و انقدر حس بدی بهم میده، انقدر حالم بد میشه میگم من فلان چیزو تموم نکردم، چون یه چیز بدم نیست، یه چیز بد نیست که بگم دراپ کردم، میخواستم که تموم کنم یهو نشده، یهو حالم گرفتن، هر چی پیش میاد دیگه پیش میاد. و البته ترجیح هم میدم که دراپ کردم یعنی اگه من قرار بود با اون حال بد و فاز بد بازی رو تموم کنم، نه دوست دارم که لذت ببرم. یعنی دیویل میکر 5 همون اس رو تو در نظر بگیری که مثلا میزنه سی بی ای، همونش انقدر ایمپرسیو، انقدر حال میده اونو من رو صفحه میبینم که تو میخوای فقط اس بگیری. نمیگم یوای عجیب و غریبی داره واسه یه گیمی که استایلیشه، اونقدر که باید به نظرم استایلیش نیست، ولی دوست داشتنیه. یعنی مثلا داشتم میگم چون این ویدیو به خصوص یه مقدار واسم سخت شد، بین گیم‌های اخیری که داشتم مثلا بازی می‌کردم نگاه می‌کردم اوکی گیم فایتینگ باشه، گیلتی گیر میخواد باشه، گیم ایندیویدوالی باشه که نایتمر کارت میخواد باشه، هر چی مثلا نگاه کنم ببینم چی مثلا واقعا یوی خوبی داشت، دیویدایور باشه، پف اف اگزایل باشه، کیکوم باشه، هالو نایت باشه، جوزانت باشه، پیکونیو دریمز باشه، چیز آخری که بازی کردم دارم میگم لایزافی باشه، فرندز ورسس فرندز باشه، وامپایر سروایورز باشه، با چی رو میتونم انتخاب کنم، مانستر هانتر، دی ام سی 5. قشنگ دارم لیست بازیام نگاه میکنم همین شکلیه، اینجوریام که اوشت
آره مثلا دی ام سی رو میتونم انتخاب کنم. یکم بدتر از اون کردم چیز بود، پفلس و بایونتا و اساسینز کرید و بتمن و الن ویک و رویند کینگ و هان شدن و نئون وایت و کار ایکس و هیدیز و دارک سوزی کنه که دیگه دوباره میرفت توی اون فازی که اون تایم که داشتم فایتینگ بازی کردم. کلا فایتینگ حالا استریت فایتر 5، مارول ویس کپکام 3، رد دد 2 و اینو دارم میگم که بگم مثلا من اینا رو دیدم اینطوری بودم که نه اوکی واقعا دی ام سی 5 رو انتخاب میکنم، حتی اگه محبوبم نباشه اون شکلی دوستش نداشته باشم و بگم نه جوی اینو من باید بپرستم که تو پرسونا 5 من واقعا میپرستم. بابا ملت یوی بازیو کاسپلی میکنن، یارو بعد مثلا $700 هزینه کنه که یه کاسپلی درستابی در بیاره، تو کل کاسپلی اینه که 4 تا تیکت پلی گارد مثلا اونا رو به خود بچسبونی. خیلی ایمپرسیوه، خیلی خوبه، پرسونا فوق العاده است. ولی آره این گیمایی هم که گفتم رنجش از 2023 میگیره تا مثلا الان و حالا خیلی عقب‌ترم دارم میرم، باز دور بین اساسین و مد مکس و برزرک و دیس آنرد و اینجور چیزاست که خب مشخصا یه سری چیزا هم که دوست داشتم دیگه گفتم دیگه. الان مثلا یه چیزی مثل پیپر پلیز الان چشام خورد. پیپر پلیز یو آی اوکی داره، یو آیش کارآمده، شاید حتی یه سری جا اذیتت کنه ولی اون اذیت کردنش به نظرم از عمد، یعنی مثلا یه سری چیزا چقدر ممکنه گیجت کنه، اون حسی که باید واسه در میاره. خب چقدر درست داره این کارو انجام میده. ولی خب میگم با اون فاکتور یو آی دیس آنر توری، دد اسپیس توری اینا مثلا پرسونا خب یه لول دیگه است. خب همین چیزا که تو الان گفتم بهشون شروع کردن، پرسونا، دیس آنر، فال اوت، دد اسپیس، اوورواچ، اساسین 2 حالا بین این مقدار جابجا. شاید یه چیزی که مثلا راحت بخوام انتخاب کنم میگم اصلا آخه اونجوری واسم چیز نیست، ولی یو آی فرام سافر خب واقعا کارآمده، واقعا اوکی. یو آی آرمور کور 6 کارآمده، اوکی، کارت رو میذاره و خیلی حال میده که داری میبینی انگار چیزه. ولی نه همین من که کم آوردم، من 5 تا یو آی با اون فاکتور نتونستم پر کنم. شما بگید یو آی مورد علاقتون چیه؟ چه یو آی بوده که بعد چشتون رو گرفته یا خیلی کارآمد بوده، خیلی کمکتون کرد اینجوری که وای خدا چقدر تو میتونی ترتمیز و خوب باشی. حالا مثلا بازی شوتر جدید رو مقایسه کنید، بازی لایف سرویس جدید، بازی شوتر جدید با بازی شوتر قدیمی که باز اونها هم مولتی پلییر داشتن، چقدر یو آی بده، چقدر افتضاحه. بعد تو به من بگو چرا اوورواچ گذاشتی؟ یو آی به اون خوبی، یعنی اصلا افتضاحه. من کال اف دیوتی هم بازی کرده بودم، حال به هم زنه، یعنی دیگه کثافت لجنه مثلا. وای من شاید یه بدترین یو آی که خیلی بدم میادم درست کردم، نمیدونم اونو باید حالا چیز کنم، بعد اینو اوکیش می‌کنیم. تو ویدیو دیگه هم فکر کنم گفتم، اینجا هم میگم شما نیاز نیست حتما با فاکتور و اون المانایی که من دارم مد نظر میگیرم جلو برید تا یو آی مورد علاقتون رو بگیرید. میتونید هر دلیلی داشته باشید، من فقط دوست دارم بشنوم و البته خب دلیلتون رو بگید. خب مثلا شما میتونید بگید نه من یو آی پرسونا رو دوست دارم به خاطر این و میتونه خیلی دلیل پرسونالی باشه، خیلی دلیل سابجکتیو باشه، خیلی دلیل خاص یونیکی باشه که من همون چیزا رو قشنگ گشنه همون چیزا. فقط در صورت میگم تقاضایی که دارم اینه که کامنت بذارید و این چیزا یادتون نره. امیدوارم که این ویدیو حالا یادآور یه سری چیزا بوده باشه، مثلا یه سری حرکت‌ها رو تونسته باشم بزنم و چیزی نمیمونه دیگه. دمتون گرم که ویدیو رو تماشا کردید و شب و روزگار خوش.